نقاشی از موضوعات با حذف جزئیات غیر ضروری و توجه به فرم‌های اصلی روش مناسبی است تا از طریق آن بتوان نمودی انتزاعی و تاثیرگذار از موضوع را ارائه کرد. من در این نقاشی آبرنگ از قلموی بزرگ برای کشیدن فرم‌ها استفاده می‌کنم و تا حد امکان سعی می‌کنم که اثر کمتر ولی قوی‌تری از قلمو بر روی کاغذ گذاشته شود. گاهی در حین نقاشی قسمت‌هایی از کاغذ خالی می‌ماند تا در ترکیب پرخالی ایجاد شده حجم‌ها نمایان گردند. در انتهای نقاشی با قلموهای کوچکتر ولی در کمترین حد ممکن آثاری بر روی کاغذ ایجاد می‌کنم که هم حال و هوای فضا بهتر دیده شود و هم لبه‌هایی از موضوعات بهتر به چشم بیایند.